تا حالا شده با تمام وجودت دعا کنی و درست همان وقت بیشتر از همیشه حس کنی هیچ جوابی نمی آید؟ نه اینکه کم خواسته باشی، نه اینکه از سر عادت دعا کرده باشی. شاید ماهاست هر شب میگویی خدایا یک راه پیش پایم بگذار، اما راه هنوز بسته است. و همینجاست که یک سؤال آرام اما سنگین در دل بیدار می شود. اگر خدا صدای مرا می شنود، پس چرا جواب نمی دهد؟ مولانا در دفتر ششم مثنوی درست روی همین لحظه دست می گذارد. روی دعایی که از ته دل بلند می شود و جوابی که در نگاه اول دیر می رسد. آنچه می شنوی بازگویی ساده و داستانی از بخشی از مثنوی معنوی است. بخشی با عنوان سبب تأخیر اجابت دعای مؤمن. و پاسخی که مولانا اینجا می آورد شاید همان چیزی باشد که این روزها دلت به آن نیاز دارد. حکایت از مردی شروع می شود که با اخلاص دعا می کند. نه دعایی سرد، نه ذکری از روی عادت. کلماتش از زبان عبور نمی کنند، از دل بیرون می آیند. شب است، مردم خوابیدند و او در گوشه‌ای نشسته با دلی که دیگر هیچ تکیه‌گاهی جز خدا نمی بیند. این آخرین در است. اگر این در هم باز نشود، نمی داند ایمانش را باید کجا پیدا کند. اما حکایت درست از همین اگزا یک چرخش غیر منتظره دارد. ناله این مرد در روایت مولانا مثل دودی خوشبو بالا می رود. دودی که از آتش خلوص برمیخیزد. از زمین بلند می شود، از سقف این جهان می گذرد و آسمان بیخبر نمی ماند. فرشتگان صدایش را می شنود. می بینند بنده‌ای با دل شکسته خدا را می خواند. می بینند از همه جا بریده و فقط یک امید برایش مانده است. اینجا انتظار داریم همان لحظه در اجابت باز شود. اما حکایت از همین نقطه راه دیگری می رود. فرشتگان رو به خدا می کنند و می گویند ای پاسخ دهنده هر دعا، ای پناه هر پناهجو. این بنده فقط تو را می خواند، جز تو امیدی نمی شناسد. تو حتی به آنها که تو را نمی شناسند هم می بخشی. سفره تو برای هر آرزومندی باز است. پس چرا این دل که فقط به تو چشم دوخته هنوز در انتظار مانده است؟ و اینجا مولانا پاسخی می آورد که اگر با عجله از کنارش بگذریم، راز کل حکایت را از دست می دهیم. خدا می فرماید این تأخیر از بی‌ارزشی او نیست. دیر رسیدن جواب نشانه فراموش شدن نیست. همین تأخیر خودش یاری اوست. همین نیاز بود که او را از غفلت بیرون کشید. همین در بسته بود که او را به درگاه من آورد. اگر زود به خواستش برسد، شاید دوباره برگردد. دوباره در همان سرگرمی‌هایی غرق شود که یک بار دلش را برده بودند. اما حالا با جانی خسته صدا می‌زند. می‌گوید ای پناه من، و همین صدا زدن نزد من عزیز است. اما مولانا هنوز همین راز را نگفته. برای روشن شدن این معنا مثالی می آورد که در نگاه اول ساده است، اما تمام حکایت روی همان می ایستد. می گوید آدمها طوطی و بلبل را در قفس نگه می دارند چون صدایشان شیرین است. چون صاحب خانه دوست دارد بیشتر آوازشان را بشنود. اما کسی زاغ و جغد را برای آوازشان در قفس نمی کند. بعد مثالی دقیق تر می آورد. 2 نفر برای گرفتن نان به در خانه‌ای می آیند. یکی پیرزنی سال خورده و بی جاذبه، دیگری جوانی است خوشرو و دلنشین. هر دو یک خواسته دارند، هر دو نان می خواهند. به آن پیرزن زود نان می دهند و می گویند بگیر و برو. اما وقتی نوبت آن جوان خوشرو می رسد، او را زود روانه نمی کنند. می گویند کمی بنشین، نان تازه در راه است. نان که می رسد باز نگهش می دارند. کمی دیگر بمان، حلوا هم می رسد. نه چون چیزی برایش ندارند، نه چون خواستش را نشنیدند، بلکه چون ماندنش را دوست دارند. انگار می خواهند بگویند زود نرو، بودنت اینجا خوب است. و حالا راز حکایت روشن می شود. خواسته مؤمن گاهی دیر می رسد تا خود مؤمن زود نرود.
او چیزی از خدا می خواهد، اما در همان خواستن به خدا نزدیکتر می شود. این بود حکایت مولانا. حالا بیا برگردیم به زندگی خودمان. هر کدام از ما شاید دعایی داریم که هنوز جوابش را ندیده ایم. یکی برای آرامش، یکی برای شفا، یکی برای بازگشتن نور به خانه‌اش. و وقتی جواب دیر می آید، دل کم کم خسته می شود. اما این حکایت یک چیز را آرام در گوش من می گوید. دیر شدن همیشه رد شدن نیست. سکوت همیشه بیمهری نیست. چه بسا همان دردی که از آن مینالیم همان چیزی باشد که ما را دوباره به خدا برگردانده. اگر آن نیاز نبود، شاید در شلوغی روزها اصلاً به این در نمی آمدیم. ما از خدا می خواهیم خواستمان را زود بدهد، اما او گاهی پیش از دادن خواسته خود دل را نگه می دارد. پس تأخیر همیشه برای محروم کردن نیست. گاهی نگه داشتن است، انتظار، تربیت آرام دل است. پس وقتی دعایی دیر جواب گرفت، چه کنیم؟ اول رهایش نکنیم. خواستمان را بگوییم، گشایش بخواهیم، شفا بخواهیم، راه بخواهیم. اما کنار خواسته این را هم زمزمه کنیم: خدایا، اگر حاجتم را دادی، نگذار بعد از گرفتنش تو را فراموش کنم. و اگر هنوز وقتش نرسیده، مرا در این انتظار تنها نگذار. این نگاه درد انتظار را یک باره بر نمی دارد، اما دل را از ناامیدی نجات می دهد. چون فرق است میان کسی که فکر می کند فراموش شده و کسی که می داند حتی در تأخیر هم زیر نگاه خداست. شاید روزی بفهمیم آن دعایی که دیر جواب گرفت بی جواب نمانده بود. در همان روزهای انتظار چیزی در ما آرامتر، راستتر و نزدیکتر شده بود. پس اگر امروز دعایی در دلت مانده، ناامید نشو. دعای صادقانه گم نمی شود. گاهی خدا خواسته را دیرتر می دهد، اما در همان فاصله دل را نزدیکتر می کند. خدایا، دلی به ما بده که در انتظار تلخ نشود. زبانی که در سختی دعا را رها نکند و ایمانی که وقتی به خواستش رسید شکر را فراموش نکند. ما را فقط به خواسته هایمان نرسان، ما را به خودت نزدیکتر کن. آمین.